الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، صلاة تنجينا بها من الهموم والغموم والأهوال والآفات وتطهرنا بها من الذنوب والسيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز، بیایید با هم وارد یک سفر دیگری بشیم به دنبال گنج، در جستجوی گنج دیگری از گنج‌های عبادت می‌گردیم. گنجی که برای ما ثروتمندی زیادی رو به ارمغان خواهد آورد. ثروتمند بودن و غنی بودن در روحمون، غنای روحی رو برای ما به وجود خواهد آورد. غنای معنوی، غنای اخلاقی و غنا در میزان روز قیامتی که در بارگاه خداوند ایستاده این برای حساب و کتاب. در اون روز آیا ثروتمندیم یا فقیر؟ فقر حقیقی اونجاست و غنای حقیقی هم اونجاست. اون کسی که میزان قیامتش سنگین هست اون غنی و ثروتمنده. اولین کنزی که امروز میخوام دربارش صحبت بکنم یا گنجی که امروز دربارش صحبت میکنم، گنجی است که در میان عبادات سر آمده. اصل همه عبادات به این گنج محتاجن. همه عبادات به این عبادت نیاز دارن، ولی این عبادت نیازی به بقیه نداره. عبادات بدون این عبادتی که امروز میخوام بحث بکنم بی ارزشه و ثوابی نداره. حتی نه تنها این، بلکه وجود این عبادت همه عادتهای دیگر رو هم تبدیل به عبادت میکنه. کارهای روزانه‌تون رو تبدیل به عبادت میکنه. کارهایی که شاید از سر عاطفه و احساس دیگری هم انجام میدید باز تبدیل به عبادت خواهد شد. و در این عبادت گنجی است که در اون ثروت‌های بسیار فراوانی نهفته است که هم در این دنیا و هم در آخرت ما رو نجات خواهد داد. این عبادت نیت صادقانه است. نیت یکی از عبادات بسیار مهمی است. عبادتی است که در قلب اتفاق می افتد. عبادتی است که معنی اون یعنی حاضر شدن، یعنی اینکه وقتی که خداوند به تو دستوری رو میده با کمال نیت صادقانه حاضر هستی و حضور داری. و اون حدیثی رو که در صحیح مسلم و بخاری هم اومده، انما الاعمال بالنیات، اهل علم میگویند که این 1/3 علمه. یعنی یک علم رو، همه علوم شریعت رو تقسیم بر 3 بکنی، یک قسمتش این حدیثه. در 1/3 از علوم این حدیث دخل داره و تأثیر داره. بیهوده نیست که همه فقها و علما قبل از اینکه هر بابی رو شروع کنن، هر کتابی رو بنویسن، این حدیث رو در اول نوشتن انما الاعمال بالنیات. و همه اونها میخوان بگن که اصل نیت هست و همه عبادات به اون نیاز دارد. لذا وقتی که میگوییم نیت صادقه یعنی حضور همیشگی. خیلی از مردم وقتی که درباره نیت میپرسند فکر میکنن نیت چیزی است که باید به زبان بگیم، در حالی که نیت یعنی خدای حاضرم، صادقانه حاضرم، از ته دل حاضرم اطاعت کنم و اومدم که دستور تو رو اجابت کنم، آمدم که اطاعت کنم. به خاطر همین نیت بسیار مهم هست و نیت چیزی است که در دل اتفاق می افتد و محل نظر خداونده. در حدیث صحیح رسول الله علیه السلام فرمودند ان الله لا ينظر الى صوركم واجسادكم. در بعضی احادیث فرمود ان الله لا ينظر الى صوركم واعمالكم ولكن ينظر الى قلوبكم. نگاه به قلب شما میکنه. در روایت دیگه فرمود ينظر الى قلوبكم واعمالكم. نگاه میکنه به قلب شما و عمل شما. قلب محل نیت هست. خداوند به دل انسان نگاه میکنه و به اعمال اون. به خاطر همین نیت یک امر بسیار بسیار مهمی است که انسان حاضر باشه اون رو به درستی انجام بده. و اهل علم هم گفتن که نیت اساس اصلاح هست.
اگه نیت درست باشه اصلاح هم درست میشه. نیت بذر و دانه قبول شدن عبادته. بذر قبول شدن عبادت نیته. اگه نیت نباشه یعنی اینکه شما یک کشتی رو کردید اما درش بذری نیست. بذر قبولی طاعت دانه ای که میکاری برای اینکه تبدیل به درختی بشه و خدا از تو بپذیره این عبادت رو نیته. و گفتند که اعمال بندگان در گرو صالح بودن نیت اوست. هر عبادتی که انجام میدی مادامی که نیتت صالحانه نباشه، مادامی که درش ریا وجود داشته باشه، مورد قبول قرار نمیگیره. لذا باید نیت رو اصلاح کرد. در عبارت جالبی میگه که حظ العامل و نصیبه من العمل نیته. میگه سهم و نصیب هر عمل کننده‌ای، کار کننده‌ای، کسی که داره عملی رو انجام میده، سهم و نصیب او از این عملی که انجام میده نیتشه. اگر نیت درست باشه همه چی درست میشه. اگر نیت درست باشه اجر فراوان خواهد بود. به خاطر همین نیت روح اعماله. روح عمل ما نیت ماست. خیلی ها هستند که به ظاهر نماز میخونن، روزه میگیرن، زکات میدن، حج میرن، ولی در نیتشون چیزی دیگری است. هیچی عایدشون نخواهد شد. مفلس خواهند بود. در روز قیامت اونایی که اولین کسانی که آتش جهنم، تنور آتش جهنم به وسیله اونها داغ میشه، یعنی اونها رو میندازن توش تا سوخت جهنم بشن. 3 نفرن. یکیشون عابدی است که عبادت میکنه، روز قیامت میاد خداوندش ازش میپرسه که تو در دنیا چیکار کردی؟ میگه عبادت کردم، زاهد بودم. میگه خب عبادت کردی ولی به خاطر اینکه مردم بگن عابده. دستور میده اون رو میندازن جهنم. شخص دیگری میاد میگه تو چیکار کردی؟ میگه من علم رو نشر کردم، عالمم، علم شریعت میدونم. میفرماید که این علم رو کسب کردی که بهت بگن عالم. اون رو هم دستور میده در جهنم میندازن. یکی دیگر رو میارن که جهاد کرده. میگه چیکار کردی؟ میگه من جهاد کردم در راه تو تا کشته شدم در راه تو. میگه دروغ میگی. تو کشته شدی، رفتی جهاد کردی تا بهت بگن قهرمان. و در روایت اومده که یکی هم میاد ازش میپرسن چیکار کردی؟ میگه من بذل و بخشش کردم و صدقه دادم در راه تو خدایا. میگه دروغ میگی. صدقه دادی که بگن انسان سخاوتمندیه. خب مردم گفتن سخاوتمنده، اجر تو گرفتی. ببینید نیت هست که مسیر رو عوض میکنه. نیت که انسان رو عوض میکنه. نیت که اجر رو میاره. نیت که تمام تغییرات هم همینطوره. علی نیاتکم ترزقون. اگه نیتتون تکبر و غرور بر خلق، خداوند بهتون نمیده. ولی اگه نیتتون این هست که بندگی خدا رو بکنید و این مالی که دارید برای تقویت بندگی باشه، خداوند بیشتر بهتون میده. و یکی از کنزها و نتایج و گنجینه هایی که از این یا یکی از ثروت های مهمی که از نیت خالصانه دریافت میکنیم توفیق الهیه. اگر انسان ها نیتشون صادقانه باشه خداوند بهشون توفیق میده. اگه توفیق پیدا نکردی باید برگردی اولین کاری که میکنی به نیتت نگاه کنی. خداوند در مورد اگه زن و مردی اختلاف کردند میفرماید که اگر زن و مردی با هم فإن خفتم شقاق بینهما فبعثوا حكما من اهله و حكما من اهلها این یرید اصلاحا یوفق الله بینهما. میگه اگر میفرماید اگر زن و مرد اختلاف کردن، نزدیک بود از هم جدا بشن، خب یک داور و یا یک حکمی از طرف خانواده زن، یک حکمی هم از طرف خانواده مرد بیان و بین این دوتا صلح بندازند. فرمود خداوند این یرید اصلاحا یوفق الله بینهما. اگر اونها نیتشون اصلاح بین این دوتا باشه خداوند توفیق بهشون میده. یعنی نیت خالصانه است که ثمره اون ثروتی که برای ما به وجود میاره توفیقه.
توفیق پیدا کردن به عبادته. خیلی مواقع هست یک صدقه، میدان صدقه بدی اما نیتت خالص نیست، خداوند توفیق بهت نمیده. توفیق یافتن نتیجه صادق بودن در دله. اگه دیدی باب توفیق بر تو بسته شده، بدان که مراجعه کن به نیتت، ببین چه نیتی داشتی. میری خواستگاری یک کسی، چون نیتت خوب نیست خداوند به توفیق نمیده. میری تجارتی رو باز میکنی، چون نیتت خالص نیست توفیق پیدا نمیکنی. پس نیت خالصانه سبب توفیق خواهد بود. موضوع دومی که وجود داره بحث این هست که اون کسی که نیتش خالصانه هست اگر هم امکاناتش رو نداشته باشه اجرش رو خواهد گرفت. در مدینه صحابه نشسته بودن، یک جوانی رو دیدند که یک باری از هیزم رو به دوش میکشه و گفتند اگر این جوان تنومند میرفت جهاد فی سبیل الله میکرد چقدر اجر گیرش میومد و چقدر مهم بود. با این حرفشون گویه این که کاری که او داره میکنه رو کم شمردند. رسول الله علیه السلام فرمود اگر این کاری که داره میکنه رو به نیت این بکنه که رزق و روزی رو برای پدر و مادرش ببره که اونها رو مستغنی کنه از این که برن از مردم طلب کنند، این کارش فی سبیل الله است. یعنی کارش هم جهاد فی سبیل الله است. داره هیزم میاره از کوه میاره داخل شهر میفروشه، ولی این نیته که اون کار عادی معمولی رو که خیلی انجام میدن عوض میکنه، تبدیل به عبادت میکنه. و اما اگر نگاه کنید به این که عبادات به وسیله، در واقع عادات به وسیله عبادات تبدیل میشن به وسیله نیت خالصه به عبادات، پس ما عبادت هامون رو اگر بخوایم اجر بگیریم، اگر بخوایم ثواب بگیریم، باید حتما نیاتمون رو اخلاص کنیم، نیتمون رو صاف کنیم. در حدیث رسول الله علیه السلام اشاره به این داره که یک نفری گفت که یکی از ابتدا این رو بگم که در حدیثی که رسول الله علیه السلام بحث نیت رو میکنه، انما الاعمال بالنیات، و خلاصه این که امام احمد بن حنبل نشسته بود. احمد بن یزید گفت که یا ابا خالد هذا الخناق، هذا الشيء الصعب، هذا الشيء الذي يحتاج إلى جهاد القلب كثير التقلب وهو رقيق تؤثر فيه الخطرات. میگه اینجاست، این سخته. گفت که نیت خیلی مهمه، به خاطر همین گفت که جهاد اینجاست، چون قلب همیشه در حال عوض شدنه. یه لحظه میبینی به خاطر ریای کاری رو میکنه، یه لحظه دیگه میبینی به خاطر چیزی دیگری کاری رو انجام میده. در باب تصحیح نیت و اینکه چقدر مهم هست اقوال بسیار زیادی از اهل علم روایت شده است که در واقع عرض کردم یکی از ثمرات و نتایج نیت صادقانه قبول طاعات هست. طاعات ما به وسیله نیتمون هست که مورد قبول قرار میگیره و اجر فراوانی که به انسان میده به خاطر نیتی که هیچ کاری نکردی، فقط در نیتت بودی. نمونه اون در قرآن کریم بحث تعدادی رو میکنه از اهل مدینه که نتونستن به خاطر اینکه بخوان در یکی از جنگ‌هایی که بین مسلمانان و کفار رخ داد نتونستن شرکت بکنند، به خاطر اینکه وسیله‌ای نداشتند که بر اون سوار بشن و جنگ باید مسافت طولانی رو میرفتی، با پیاده نمیتونستند. لذا اینها در مدینه موندند، ولی در حالی که دلشون از ته دل آرزو کرده بودند که کاش میتونستند و در جهاد شرکت میکردند. وقتی که لشکر مسلمانان داشت حرکت میکرد، اینا به دنبالشون روانه شدند، بدرقهشون کردند و در حالی که گریه میکردند، چشماشون اشک از چشماشون اومد و گریه میکردند به خاطر اینکه
خدا این توفیق رو نداد که بریم و ناراحت بودن که اجر و ثواب این جهاد رو از دست دادند. و خداوند فرمود که در قرآن کریم بحث اینها رو کرد. فرمود شماها وقتی که به جهاد رفتید، عده دیگری در مدینه بودند، فقیر بودند، نتونستن با شما بیان، ولی هیچ مسیر رو شما نرفتید مگر اینکه اونها باهاتون بودن. ولا قطعتم وادیا، فرمود هیچ وادی رو قطع نکردید، نبریدید، مسیر رو نرفتید مگر اینکه با شما بودند. جهاد که کردید با شما بودند، حرکت و نشست و همه چی با شما بودند. اینها دقیقاً اجرشون، اونی که اونا رو حبس کرده بود، منع کرده بود از حضور در جهاد، نبود امکانات بود. اما اونی که اونها رو همراه این کاروان کرده بود، در حالی که در خانه خود نشسته بودند، نیت صادقانه بود. پس نیت صادقانه باعث میشه بدون اینکه عملی رو انجام بدی خداوند ثوابش رو برات بنویسه. یکی از اهل علم فضیل بن عیاض هست یا یکی دیگر از اونها هست که میگوید انا احسب نومتی کما احسب قومتی. میگه من خوابم رو هم اجر از خدا میخوام براش همونطوری که نماز شبم. میگه این دوتا با نیت است که این عادت همیشگی که خواب یک نیاز بشری هست تبدیل به یک عبادت بزرگ میشه. به اضافه این اونایی که نیتشون این هست شب شما میخوابید، قصد و نیتت اینه نماز صبح رو به جماعت بخونی، ولی خواب میفتی و بدون اینکه خودت سبب این بشی خواب میفتی. شما وقتی که بلند شدی، پیامبر فرمود همین که بلند شدید از خواب بخونید نمازتون رو، اجر جماعت رو دارید چون شما نیتش رو داشتید، چون شما با نیت بودید، با نیت رفتید و با نیتتون هست که خداوند اجر رو بهتون میده. لذا باید این عبادت بزرگ رو ارزش بنهیم و ارزش اون رو از دست ندیم. اجر همه یا به عبارت دیگه بگم همه عبادات مرتبط به نیته. وقتی که نماز میخونی نیت تو این هست که حاضر باشی در بارگاه خداوند، در مقابل خداوند ایستاده، خداوند هم با تو هست. نمازت رو که میخونی، عبادات دیگت رو که انجام میدی، حتی اونهایی که انجام ندادی ولی نیتش رو کردی براش اجر میگیری. و نیت انسان مؤمن باید همیشه بهتر از عملش هم باشه. نیتی که از گنج‌های مهمی است، این گنج پرارزش رو از دست ندهید و سعی کنید که نیتتون رو اصلاح کنید، دلتون رو اصلاح کنید تا اجر این عبادت، بلکه همه عبادات رو، بلکه حتی عادات رو بگیرید، بلکه حتی بلاها رو از شما دفع کنه و بدون اینکه فعلی رو انجام بدید اجر بگیرید. اونی که نیت داره، خواب افتاده نماز نخونده، اجر گرفته. اونی که جهاد نرفته، نیتش رو داشته، آرزوش رو داشته، اجر گرفته. این هست که معجزه میکنه نیت صادقانه و یکی از گنجهای پرارزشی است که نباید اون رو نادیده بگیریم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.